مهمترین سنگر رژیم‌های مستکبر، یعنی اول انگلیس بعد آمریکا در کشور ما، عبارت بود از خود رژیم دستنشانده طاغوت. رژیم دستنشانده طاغوت سنگر اینها بود. به وسیله او بود که اینها هر کاری می‌خواستن در این کشور می‌کردن. هر فعالیت اقتصادی، هر فعالیت فرهنگی، هر فعالیت سیاسی، هر جابجایی، هر موضعگیری، هر جوری که مایل بودن این کشور را و دولت این کشور را به این طرف اون طرف میکشوندن از سنگر رژیم طاغوت. یعنی خود رژیم طاغوت مهمترین سنگر آمریکا و انگلیس در این کشور بوده است. این یک سنگر. خب انقلاب آمد، این سنگر رو نابود کرد، از بین برد، ریشه کن کرد، حکومت پادشاهی رو در کشور ریشه کن کرد. به جای حکومت پادشاهی و حاکمیت شخصی، حاکمیت مردمی رو به وجود آورد.